سلام. توی این قسمت می‌خوایم یه بازی اندرویدی معمایی بسازیم با هم دیگه. برای همین وارد اپلیکیشن اپچه میشیم و میریم قالب آخری، قالب توسکا. برای ساخت برنامه فقط کافیه که روش کلیک کنیم تا برنامه جدید ساخته بشه. خب قالب توسکا یه سری صفحات داره که با هم دیگه اونا رو بررسی می‌کنیم. تنظیمات و خروجی گرفتن از برنامه دقیقاً مثل قالب برنامه‌های محتوا محوره و همون بخش آماری که این بالا داره و همون بخش پیشنمایش، یعنی همه شبیه به اونجاست. حتی این المان هایی که بالای هر صفحه وجود داره دقیقاً عملکردهای مشابهی داره. فقط صفحات تغییر میکنه و اینکه حالا اپلیکیشن چه امکاناتی در اختیار ما قرار میده تا بتونیم بازی بهتری بسازیم. یه بار پیشنمایش رو میزنم، البته این تستم روشن کنم برای اینکه بتونم پیشنمایش رو ببینم. یه صفحه لودینگ داره، همون صفحه اسپلش. موقعی که بازی باز میشه اینجا میتونیم صدا رو کم و زیاد کنیم یا قطع و وصل کنیم. قابلیت فروشگاه داره، اینجا میتونیم سکه بخریم. اگه حالا موقعی که اپلیکیشن رو ما داخل کافه بازار یا مارکت گذاشتیم از اونجا میتونیم سکه هاش رو تنظیم بکنیم و هزینه هاش رو در بیاریم. الان چون حالا چیزی تنظیم نشده خیلی راحت میتونیم سکه ها رو افزایش بدیم. 500 سکه به این تعداد سکه اضافه شد. بخش درباره ما داره که اینجا میتونید توضیحاتی در مورد خودتون بگید. وارد بخش سوالات میشیم. اینجا منو وجود داره، حالا اگر سوالات بیشتر شد میره صفحات بعدی. قسمت 1 رو باز میکنیم میبینیم که چجوریه کلا بازی که ساخته میشه. یه سری توضیحات داره اول برنامه که هر کدوم از این چیزهایی که این پایین هستن، آیکون هایی که این پایین هستن دقیقاً عملکردشون چیه و به چه دردی میخوره. این بازی برای مثال بازی که پیش‌فرض هست داخل اپچه بازی حدس پرچمه. من اینجا یه سری واژه ها میزنم، هر واژه اشتباهی که بزنم اینجا ضرب در میخوره و اگر ضرب در کامل بشه باید من یک تعداد سکه‌ای بدم تا بتونم بازم بازی رو انجام بدم. محدودیت غلط هم تموم شده و اینجا میتونم از راهنمای استفاده کنم یا دوباره محدودیت رو صفر کنم. خب وقتی بازی درست انجام بدیم یه صفحه میاد که بهمون حالا یه امتیازی میده که حالا شما از اون مجموع امتیازاتی و مجموع ستاره هایی که باید میگرفتی موفق شدی چند ستاره بگیری و این صفحه هم قابل تنظیم و تغییره. روی بعدی که بزنیم میره مرحله بعدی و تنظیماتش مثل همون مرحله قبلی دیگه چیز خاصی نداره. اینجا یه قابلیت ستاره داره که شما میتونید به این بازی داخل کافه بازار رأی بدید و اونجا نظرتون رو ثبت کنید مستقیما. از پیشنمایش خارج میشیم تا خود قسمت ها و صفحات رو بررسی کنیم. خب صفحه ورود دو تا المان داره، یکی متنشه یکی هم اون المان تصویر صفحه وروده که میتونید داخل مرورگر حالا اون واژه‌ای که دوست دارید رو سرچ کنید. مثلا چه بازی درست کنیم، مثلا در مورد ورزش باشه. اینجا من واژه اسپورت رو سرچ میکنم، میرم داخل بخش ایمیج و یه آیکون انتخاب میکنم. مثلا یه آیکون انتخاب میکنم و اعمال میشه. حالا وقتی بازی لود بشه یا برگردیم چجوری لود میشه، آیکون تغییر کرده. اسمش هم میذارم حدس ورزش مثلا و اعمال رو میزنم. میام صفحه بعدی. اینجا 3 تا المان وجود داره که هر کدوم حالا یه تغییرات رو برامون میتونن انجام بدن. بالاترین المان که هست اینجا میتونیم تصویر هر بخش رو عوض کنیم. چون بازیمون مرتبط با ورزشه من هر کدوم از اینا رو انتخاب میکنم و یکی از ورزش هایی که حالا ورزش معروفی هم هست داخل این کادرها میچینم. مثلا معروف ترین ورزشی که الان وجود داره ورزش فوتباله. فوتبال رو سرچ میکنم و مثلا این رو انتخاب میکنم، جایگذاری میشه. برای بعدیش والیبال رو میزنم. اینو انتخاب میکنم و بعدی هم بسکتبال رو سرچ میکنم.
روی اعمال میزنم. تصاویر همه روی این بخشا اعمال میشن. حالا اگر اعمال نشد احتمالاً تصویر درست بارگذاری نشده. مجددا برید داخل گوگل و اون تصویر رو سرچ کنید یا یه تصویر دیگه انتخاب کنید و دوباره اعمال بزنید. اعمال میشه یا مثلا این انتخاب میکنم، اعمال رو میزنم، میگه اعمال شد. تصویر پایینی هم به همین وجه و به همین صورت میتونید اعمالش کنید که روی اپلیکیشنتون اعمال بشه. مثلا من این انتخاب میکنم و اعمال رو میزنم، اینم که درست شد. روی آیکون بعدی که بزنیم میتونیم رنگ دکمه ها رو تغییر بدیم. حالا اگر رنگ دیگه مد نظرتون هست کاملا سلیقه‌ایه. مثلا من این رنگ رو انتخاب میکنم و روی اعمال میزنم، رنگ دکمه تغییر میکنه. از این دکمه ما میتونیم آهنگ پس زمینه رو تغییر بدیم. احتمال داره موقعی که حالا اپلیکیشن دارید میسازید و تغییرات رو از اول تا الان انجام دادید این آهنگ‌های آماده براتون نیاد، مثل الان که برای من نمیاد. یه باگی حالا ان شاءالله که در آینده رفع میشه. باید چیکار کنید؟ اپلیکیشن رو ذخیره کنید، بعد یه اسمش انتخاب کنید، حدس ورزش، و روی اعمال بزنید و از اپلیکیشن خارج بشید و برنامه هاتون هم ببندید. دوباره وارد اپچه بشید و اینجا داخل برنامه شما به ویرایش حدس ورزش رو بزنید. الان وقتی وارد این صفحه بشید و اینو بزنید آهنگای آماده براتون لود میشه. هر وقت این به این مشکل خورد میتونید از این طریق مشکلتون رفع کنید. حالا اینجا میتونید آهنگای مختلف که وجود داره رو اول پلی کنید، ببین اگر مناسب بود روی این تیک بغلیش بزنید و اونو وارد برنامه‌تون کنید. اگر هم هیچ کدوم از این آهنگایی که اینجا وجود داره مناسبتون نبود و دوست نداشتید میتونید از این بخش آلبوم از آهنگایی که داخل موبایلتون هست استفاده کنید و اونو اصطلاحاً داخل اپلیکیشن ایمپورت کنید. دیگه توضیحی نداره این صفحه. بریم صفحه بعدی. توی این صفحه شما باید مراحل بازیتون رو کم کم دیگه اضافه کنید. حالا به مراحل میرسیم چطور میشه اونها رو اضافه کرد و به چه صورته. قبلش یه آیکون این بالا وجود داره، یک امکانی داخل اپلیکیشن وجود داره که شما میتونید محدودیت انرژی برای کاربرتون قائل بشید. بعضی از بازی ها هستن که موقعی که بازی میکنید مثلا تا 5 تا بازی رو اگر گیم اوور بشید ببازید انرژیتون تموم میشه و بعد مثلا 4-5 ساعتی صبر کنید تا انرژی دوباره شارژ بشه، یا یه سکه بدید تا بتونید انرژی بخرید. اگر این امکان رو فعال کنید این بازی هم مثل اون بازی ها محدودیت انرژی براش فعال میشه. حالا من غیر فعالش میکنم و انرژیش بی‌نهایت میشه. اینجا میتونم پس زمینه و رنگ مرحله ها رو تغییر بدم. حالا هر رنگ که مد نظرم هست میتونم اینجا اضافه کنم. مثلا اینو میزنم، بعد اینجا این رنگ رو انتخاب میکنم، اینجا هم به همین صورت اعمال رو میزنم. کامل محیط اپلیکیشن و استایل اپلیکیشن تغییر میکنه. و المان آخری که داخل این صفحه وجود داره و المان خیلی مهمیه مراحل بازیه. مثل دقیقاً قالب محتوا محور اینجا با کلیک روی خود قسمت ها میتونیم اون رو ویرایش کنیم، با ضربدری که کنارش هست میتونیم اون رو حذف کنیم و اضافه کردن هم این آیکون بالاییه. و دقیقاً مثل قالب محتوا محور یه بخش آفلاین داره، یه بخش آنلاین. یعنی یه سری از مراحل بازی رو شما میتونید تعیین کنید که این مراحل آنلاینیه. و کاربر برای اینکه این مراحل رو بتونه بگذرونه حتما باید اینترنتش روشن کنه. حالا پیشنهادم اینه که اگر بازیتون بازی بزرگ و پرمرحله‌ای هست، 100 تا مرحله اول، 200 تا مرحله اول رو مرحله آفلاین قرار بدید و حالا مراحل آخری که حالا خیلی شاید کاربران کمتری به اون مراحل برسن مراحل آنلاین قرار بدید که کاربر بتونه آفلاین از این بازی استفاده کنه. چون خیلی از بازی‌های محتوای این شکلی کاملا آفلاینن و ویژگیشون همینه که کاربرا خیلی راحت میتونن آفلاین اونو بازی کنن. خب این روی آفلاین میذاریم. دو نوع سوال داریم، تصویری و متنی. من روی تصویری میذارم و اینجا هم سراغ سرچ کردن عکس، من تو بخش ایمیج سرچ میکنم والیبال و اینجا مثلا این عکس رو انتخاب میکنم.
سوال مثلا عکس اون ورزش است، جوابش باید چی باشه؟ اسم ورزش. مثلا اینجا می‌نویسم والیبال و روی اعمال کلیک میکنم. مرحله اول بازیمون ساخته شد. میرم رو اضافه کردن مرحله جدید. نوع سوال رو میذارم متنی. اینجا می‌نویسم پر مخاطب ترین یا اینجوری بگم پرطرفدارترین ورزش جهان. این سوالمه. جوابم چیه؟ فوتبال و اعمال رو میزنم. الان یک سوال متنی ایجاد کردم و یک سوال تصویری. روی اعمال کلیک میکنم، 2 مرحله که ساختم ایجاد شده. خب میرم مرحله بعدی و صفحه بعدی ببینم که چه صفحه‌ایه. این صفحه بارگذاریه. ما میتونیم این پس زمینه و خطوطی که کنار صفحه وجود داره، این خطوط رو داره میگه، اینا رو میتونیم تغییر بدیم و شخص سازیشون کنیم. وضعیت یا همون چیزی که وسط هست هم میتونیم رنگش رو تغییر بدیم. اگر رنگش رو دوست ندارید اونجا میتونید تغییرش بدید. همچنین رنگ پس زمینه رو میتونید تغییر بدید، همچنین این خطوطی که وجود داره الان کاملا تغییر پیدا کرد. صفحه بعدی فضای خود بازیه. اینجا هم مثل همون بخش آیتم ها ما میتونیم مرحله رو انتخاب کنیم و پیشنمایش رو اینجا ببینیم که چجوری میتونه اون کاربر بازی کنه. و اینجا رنگ بندی صفحه و کلیدهایی که داخل صفحه وجود داره قابل تنظیم و تغییره. و اینجا هم ما میتونیم تبلیغات تبسل یا همون تبلیغات کلیکی رو فعال یا غیر فعال کنیم. دیگه به خودمون بستگی داره که میخوایم از این تبلیغات درآمدی داشته باشیم یا نه، که من حالا روی خیر میزنم تبلیغات بره فعلا. میرم صفحه بعدی، صفحه فروشگاه. این صفحه‌ای که خیلی میتونه برای ما درآمد داشته باشه اگر بازیمون جذاب باشه و کاربر رو یه جورایی معتاد خودش بکنه. این صفحه فقط حالا ما اینجا میتونیم رنگ بندیش رو تغییر بدیم. خود مبالغ و قیمت بسته ها از طریق مارکت یا کافه بازار قابل تغییره. یعنی شما یه پنل توسعه دهنده دارید داخل کافه بازار یا مارکت، داخل اونجا که برید میتونید این قیمت ها رو اینجا تغییر بدید. میتونید وارد صفحه بعدی میشید. اینجا هم میتونید استایل و رنگ بندی صفحه رو تغییر بدید هر جور که خودتون دوست داشتید و اعمال رو بزنید. این بسته به سلیقه شما تغییر میکنه. تنظیمات بازی که نه بخش درباره ماست. این بالا میتونید دوباره رنگ بندی این بخش رو تغییر بدید و توضیحات رو هم با این آیکونه میتونید تغییر بدید که حالا در مورد خودتون و تیمتون اگر دارید یه توضیح بدید. دیگه توضیح خاصی نمیمونه، فقط یه بخش ستینگ اینجا داره که توی اپلیکیشن محتوا محورم بود. آیکونش رو انتخاب میکنیم اینجا. مثلا من این آیکون انتخاب میکنم و اعمال رو میزنم، ساخت فایل نصبی رو میزنم و این اعلام میکنه که چه هزینه‌ای داره ساخت همچین بازی، که مثل اپلیکیشن محتوا محور یه هزینه یکسان داره حدوداً و شما با پرداخت این هزینه میتونید بازی رو بسازید و خروجی APK بهتون بده، روی گوشیتون نصب کنید. اینجا هم به آمار و نمودارش دسترسی دارید که بعد از اینکه خروجی گرفتید میتونید این بخش رو ببینید و اون هزینه رو کردید. دیگه توضیحی نمیمونه، وقتشه که برید با اون ایده خفنی که توی ذهنتون هست بازی و اپلیکیشن باحال خودتون رو با اپچه بسازید. امیدوارم که بتونید از این اپلیکیشن باحال و کار رو انداز درآمدزایی داشته باشید.